چرا اونجا وایسادی و به من زل زدی؟ بیا اینجا بشین کمکم کن. از اونجا تا اینجا که بدون کمک آوردیش. چطور اون موقع کمک نخواستی؟ اوه، اصلا حواسم نبود که تو هم میخوای بری. خب به هم میگفتی. به همین بهونه میتونستی با اظهرم حرف بزنی. برای حرف زدن با اظهر به هیچ بهونه ای نیاز ندارم. واقعا؟ من منتظر اون لحظه ایم که به خاطر اشتباهاتت منم بسوزم. تا موقع موهات مثل دندونات سفید میشه خواهر. این چه مزخرفیه داری میگی تالان؟ در ضمن پیغامتم به اظهر رسوندم. به زودی برگاهی طلاقو برات میفرسته. یه چیزی بگم، اتفاقا منم خیلی ناراحتم. ببین من که با دست پر برگشتم، ولی تو چی به دست آوردی؟ هیچی. نمیدونم چرا اینقدر افکار شیطانی تو سرت تالان. خدا شاهده وقتی تو حرف زدن یاد میگرفتی حرفای خوب بهت یاد میدادیم. کاش لال به دنیا میومدی. سبا بله. اتاق کی تمیز میکنی؟ من تمیز میکنم، ولی این وسایل رو چیکار کنم آخه؟ بندازشون بیرون. بیرون؟ فعلا برو سبا، نمیخوام. در مورد تمنا چه تصمیمی گرفتی؟ اون که میخواد طلاق بگیره، میگه تو خونه ای که برای خواهرم احترام نذارن چطور میتونم اونجا بمونم؟ الو اظهر؟ بفرمایید. شما؟ من خواهر تمنام، از عربستان تماس میگیرم. کدوم تمنا؟ ببینم تو اظهر هستی؟ آره من اظهر سعیدم، ولی کسی رو به اسم تمنا نمیشناسم. اگه دارین با من شوخی میکنین واقعا شوخیتون بیجاست. شوخی نیست، واقعیته. دوباره به این شماره زنگ نزنید. خداحافظ.